یکی از مغازه‌های حلال در ایالت ویرجینیا که مشتریان برای خرید گوشت و محصولات حلال می‌آیند. بنابر طلبات دین ما به خوردن گوشت حلال برتری می‌دهیم. मेरे बच्चे भी मेरे साथ हैं. من و بچه‌هایم گوشت حلال می‌خوریم، فقط شوهرم این را رعایت نمی‌کند. با افزایش یافتن اهالی مسلمان در امریکا طلبات به گوشت حلال زیاد می‌شود. هارون لطیف از شرکت دینار استاندارد بازار گوشت حلال را تحقیق می‌کند. سبب‌های افزایش طلبات را چنین شرح داد. با سبب افزایش اهالی مسلمان در امریکا که به 5.8 میلیون نفر رسیدند، استعمال گوشت حلال نیز افزایش یافته است. عین زمان مردم زیادی غیر مسلمان هست که گوشت حلال می‌خورند. قصاب اینجا میگوید با زیادتر شدن مزاجان گوناگون ملت فروش گوشت حلال نیز افزوده است. خود امریکایی ها هم واقعاً گوشت حلال را میپسندند، به خصوص گوشت بوزیچه و گوسفند را. هارون لطیف میگوید امریکایی ها اگر ندانند هم گوشت حلال چیست ولی آن را میخرند. گوشت حلال در بسیار مغازه‌های کلان به مثل کوستکو، والمارت و مغازه‌های خرد علاهیده هست. نه همیشه تمغه حلال دارند، چون در بعضی حالت از عکس العمل مزاجان غیر مسلمان میترسند. با گفته کارشناسان آگاهی مردم امریکا درباره گوشت حلال زیادتر می شود، اما با گفته ایده دیگر پیشنهاد این گوشت در رستوران ها و جشنواره های محصولات حلال می تواند مردم را با این محصولات آشناتر کند.